سلام خانم رجبی، وقتتون بخیر. خوشحالم از این وقتی که در اختیار ما و دوستان قرار دادید. به ما سال اول ما همیشه میپرسیم که اگه امکانش هست یک معرفی خیلی کوتاهی از خودتون بفهم. سلام حسین جان، ممنون از دعوتتون. خوشحالم که میتونم برای شنوندگان و بینندگان پیج خوبتون اطلاعات خوب بیمه‌ای داشته باشم و بتونم راهنمایی کرده باشم. من همونجور که خودتون گفتیم، من مژگان رجبی هستم، مشاور و مدرس بیمه در زمینه پرسونال اینشورنس، بیمه شخصی فعالیت دارم که بیمه شخصی شامل بیمه عمر میشه، لایف اینشورنس، دیسیبیلیتی اینشورنس، بیمه از کار افتادگی، کریتیکال ایلنس، بیمه بیماری های خاص، ترافل اینشورنس، بیمه مسافرتی و همچنین در مورد حساب های سرمایه گذاری مثل حساب بازنشستگی RRSP و حساب پسنداز تحصیلی بچه ها RESP و RDSP تخصص دارم. اوکی، مرسی، ممنون از توضیحات خوبتون. حالا فالوور ما یه سوالایی داشتن از قبل که خب من اینا رو نوشتم و خدمتتون میپرسم. سوال یکی این که ما قبلا لایو در مورد خرید مسکن توی کانادا هم داشتیم. یه سوالی که از بیمه مورگیج یا وام مسکن که از طریق بانک میشه دریافتش کرد، چه فرقی با اون بیمه عمر شخصی داره؟ بله، شما وقتی که بانک میرین و سراغ بانک میرین و از مشاور مورگیجتون راهنمایی میخواین که به شما وام بانکی رو بدن برای خرید خونه، اولین سوالی که مشاور مورگیج از شما میپرسه در ارتباط با داون پیمنت شماست که شما چقدر پول پیش خونه یا داون پیمنت دارین و اگر این مقدار زیر 20% باشه، یکی از شرکت‌های فدرال دولتی کانادا مثلا SMSC بیمه میکنه اون خسارت یا اون ریسکی که ممکنه برای بانک باشه. این بیمه از نوع بیمه عمر یا بیمه مورگیج نیست که متاسفانه خیلی از دوستان اشتباه رو میکنن. بیمه ای که خود مورگیج یا لایف اینشورنس به ما پیشنهاد میشه برای در حقیقت کاور کردن یا پوشش ریسک های خود شخص کلاینت یا خود اون فردی هست که میخواد وام رو بگیره. در حقیقت مورگیج، بیمه مورگیج کاری که میکنه مانده حساب وام ما رو جبران میکنه، ولی در مقابلش اگه شما همین بیمه رو از شرکت های بیمه ای از شرکت بیمه تهیه بکنین، حتی میتونین با نرخ ارزان تری اون رو تهیه بکنین. میتونیم وارث رو به جای که بانک انتخاب بکنین، میتونیم وارث رو یکی از افراد خانوادهتون انتخاب بکنین و از همه چی مهمتر اینکه اگه شما ریفایننس بکنین و بخواین بانکتون رو عوض بکنین برای وامتون، متاسفانه اون بیمه عمری که در اون بانک داشتین رو از دست میدین و مجددا بعد تو بانک دیگه با سن بزرگتر، سن بیشتری که دارین، بعد اون بیمه رو بگیرین و ممکن حتی بیماری گرفته باشین و در زمان کلیم به مشکل بخورین. ولی وقتی که شما شرکت بیمه این بیمه رو از ابتدا تهیه بکنین، چون مدیکال اگزام میدین، نه تنها در زمان کلیم هیچ مشکلی پیدا نمی‌کنین، به هر دلیل اگه وامتون رو بخواین از هر بانکی جابجا بکنین، بیمه سر جاش هست و کل بدهی‌های شما رو کاور می‌کنه، فقط بدهی مورگیج شما رو کاور نمی‌کنه و در بیشتر مواقع خیلی به نفع کلاینت یا افرادی که میخوان بدهیاشون کاور کنن و خانواده رو در آرامش بذارن، بهترین انتخاب میتونه شرکت های بیمه باشه که میتونن از شرکت های بیمه برای کاور کردن بدهیاشون استفاده بکنن. اوکی، مرسی، ممنون از توضیحاتون، خیلی خوب بود، ممنون. یه سوالی که حالا مرتبط باز به همین است، خب واسه انجام کار ما فکر میکنم هم بروکر بیمه داریم هم مشاور بیمه، اینا با هم فرق دارن؟ بله، مشاور بیمه در حقیقت ایجنت یا نماینده‌ای هستش که فقط با یک شرکت بیمه فعالیت داره و این شرکت بیمه فقط یک پالیسی و محصولات مخصوص به خودش رو داره، ولی وقتی که شما به عنوان نقش یک بروکر رو دارین، در حقیقت میتونه به شما کمک بکنه که محصولات بیشتر، شرکت‌های بیمه بیشتری رو به شما معرفی بکنه و همچنین شما میتونین ریت بهتر، یعنی یک بروکر میتونه ریت بهتری رو به کلاینت بده و محصول دقیقا مرتبط با نیاز اون فرد رو در اختیارش بذاره. اوکی، پس بریم سراغ بروکر. اوکی، ممنون. خب حالا بیمه عمر چجوریه؟ واسه آیا گروه سنی خاصیه؟ مثلا واسه بچه ها میشه گرفت؟
چجوریه؟ چه شرایطی داره دقیقا گرفتنش از لحاظ سنی؟ بله بیمه عمر هر چه زودتر بهتر. بله همونجوری که خودتون گفتین یکی از فاکتورهای مهم سن هستش و دومی سلامتیه. خب مسلمه هر چه جوان‌تر باشیم سلامت‌تریم و سن هم تاثیر میذاره که شما قیمت کمتری رو پرداخت میکنیم. و برای بچه ها یه بخشی حتی میتونم بگم بعد از RESP همیشه به پدر مادرها من توصیه میکنم که برای بچه هاشون هم سن کمتر دارن و همین که بیماری خاصی هنوز شاملشون نشده و در سلامت کامل هستن، بیمه عمر همراه با سرمایه گذاری که بهش پرمننت اینشورنس با اینوست رو توصیه میکنم که بگیرن، چون هم خیلی ارزونه به خاطر شرایط سنی کم و هم که بچه ها سلامتی کامل هم ممکن که تو سنین بالا واقعا گرفتن این. آره مثلا معمولا بعض 40 سالگی میرن، حالا کلی مشکل پیش اومده، بیماری هست دقیقا که دیگه ممکنه سالمین بریم بگیریم زودتر. بله دقیقا مثلا ممکنه که دیگه خیلی شرکت های خوب رو ما شانسمون از دست بدیم وقتی بیماری سراغمون میاد، یا قیمت خیلی گرونتر میشه یا اون بیماری دیگه اکسکلود میشه، و اینکه اصلا خیلی از شرکت های بیمه خوب رو از دست میدیم و هیچ وقت نمیتونیم بیمه عمر رو تهیه بکنیم و خیلی ریسک بزرگیه که برای بازماندگان وارثین میمونه. بعد حالا قبل از که بریم سراغ سوال بعد، این بیماری که میگید خب توی این کل پروسه مثل که مهمه که طرف چه بیماری داره، اینو چجوری تشخیص میدن؟ سابقه پزشکیشو نگاه میکنن یا اینکه خودش طرف سلف دیکلریشن داره که میگه من مثلا این مشکل رو دارم، من مثلا مشکل قلبی دارم، من مشکل دیابت دارم فرض، چجوریه؟ بر چه اساس اینو نشون میده که طرف بیماری داره فرض؟ بله حتما باید گزارش دقیق داده بشه که هر بیماری که دارن حتما باید گزارش دقیق داده بشه که، و حتی اگر بیماری خاصی بشن تو تستایی که وقتی که دارن فرم‌ها رو پر میکنن، تستایی که دارن میزنن اگه بیماری باشه مدیکال اگزام بهشون میخوره، اگه مدیکال اگزام رو رد بشن خب مسلماً بیمه اون بهشون تعلق نمیگیره یا بعضیا ریت بالاتر بهشون تعلق میگیره. اوکی مرسی، ممنون از توضیحاتتون. اون روز با هم صحبت کردیم یه چیزی گفتی در مورد بیمه مسافرتی، واقعش من شنیده بودم ولی واقعا نمی‌دونم چیه، فقط دوست دارم که یک بار دیگه در مورد این توضیح بده که بیمه مسافرتی دقیقاً چیه و آیا لازمه لازم نیست. خواهش می‌کنم. بله تراول اینشورنس یا همون بیمه مسافرتی که فرمودین خیلی مهمه برای داشتنش. کسایی که از ایران میان توریستن، ویزیتورن یا پدر مادر عزیزانمون که میان سوپر ویزا دارن که اصلا واجبه برای سوپر ویزا که با ویزاشون حتما بیمه تراول اینشورنس رو داشته باشن، به خاطر که همچون که میدونی هزینه های بیمارستان اینجا خیلی زیاده و در حالت اورژانسی لازم هستش که اگه خدا نکرده برای کسی اتفاقی بیفته بتونن با این بیمه مسافرتی اونا کاور بکنن. و همچنین در مورد خانواده هایی که به صورت دانشجویی میان، اون فردی که دانشجو هست خب مسلما با دانشگاه با بیمه دانشگاه میتونه استفاده بکنه ولی خانوادهشون نمیتونه پوشش بده. ما همیشه توصیه میکنیم به دانشجویانی که با خانواده هاشون تشریف میارن حتما خانوادهشون رو تحت این بیمه مسافرتی بزنن. در حالت اورژانس حادثه یا بیماری اتفاق بیفته تمام بیمه های مسافرتی در کانادا اونها رو کاور میکنه. حتی بلکسش هم هست، وقتی ما در کانادا زندگی میکنیم وقتی شهرمون عوض میکنیم یعنی در حقیقت استانمون عوض میکنیم نیاز داریم که بیمه مسافرتی داشته باشیم، و همچنین وقتی کشورمون رو عوض می‌کنیم مسافرت میریم اروپا میریم آمریکا یا هر جای میریم این بیمه مسافرتی ریسک‌های مسافرت رو پوشش میده و آرامشی برای ما میاره. آره نه خیلی خوب. حالا من اولین چیزی که به ذهن خودم میرسه این که فرضا طرف میخواد بره سفر، نمیدونم سفر تفریح، یعنی که گفتی حتی شامل دانشجو هم میشه، اینکه طیف زیادی رو شامل میشه این بیمه مسافرت. بله دقیقاً. بله البته در کالج اجباری نیست ولی دانشجو خودشون بیمه دانشگاهیشون اجباری هست همونجور که خودتون اطلاع دارید، ولی خانواده هاشون متاسفانه شاملشون نمیشه. مثلا کسی که ورک پرمیت میاد میتونه در بیشتر حالت ها هستن خانواده هایی که میان ورک پرمیت هستن میتونن خانواده هم پوشش بدن در اون شرکتی که دارن کار میکنن، ولی در ارتباط با دانشجو متاسفانه این قضیه صادق نیست. آره آخر دانشجویم اگه بدن معمولا بیمه دانشجویی چیز ضعیفیه، سقف زیادی معمولا پوشش نمیداره. دقیقا خود دانشجو هم هستن که یه بیمه تکمیلی کنار بیمه دانشگاهیشون میگیرن و ما
اگه علاقه من باشم بهشون همیشه توصیه میکنیم و پالیسی رو براشون میخونیم، قراردادها رو میخونیم و بهشون میگیم که چه چیزایی در توی مدت دانشجویشون شاملشون نمیشه و چه چیزایی بگیرن که بتونن بیمه تکمیلی داشته باشن. اوکی، مرسی، ممنون از توضیحاتتون. خب اول بحث یه صحبتی که در مورد حساب بازنشستگی یا RRSP، اینا اگه میشه توضیح دیگه بیشتری بدید در واقع ممنون میشه. خواهش میکنم. بله، حساب RSP میدونید که حدودا 18% درآمد سالانمونو میتونیم واگذار کنیم به دوران بازنشستگیمون و حساب بازنشستگی مثلا RSP باز بکنیم و تکسمون رو پایین بیاریم و خیلی کمک میکنه در تکس سالانمون رو پایین بیاریم و یه مبلغی هم واگذار کنیم به بخش بازنشستگیمون. این پولی که در مدت بازنشستگیتون میتونین سیف بکنین میتونین توی یکی از حساب‌های سرمایه گذاری قرار بدین. حساب‌های سرمایه گذاری دو دسته تقسیم شدن، یا گارانتی دارن یا گارانتی ندارن. مثلا اونایی که گارانتی ندارن مثل موچول فاند هستن که تو بانک هم ارائه میشه، و در شرکت‌های بیمه سگ فاند هستش، سگریتد فاند هستش که یکی از حساب‌های خوب سرمایه گذاری هست که کمک میکنه که نه تنها گارانتی داره، شما برای اون حسابتون بنفیشری یا وارث انتخاب بکنید، چیزی که مشور فاند یا حساب‌های غیر گارانتی ندارن. و همیشه توصیه میکنم که وقتی شما یه حساب طولانی مدت مثل بازنشستگی دارین یا حساب سرمایه گذاری مثل RSP کودکان رو دارین، این حساب‌های طولانی مدت هستن، در بخش سرمایه گذاری قرار بدین و بخشی که حتما گارانتی داشته باشه که مشکلاتی مثل کرونا اگه در آینده پیش میاد اون سرمایه‌تون رو از دست ندین. اوکی، مرسی، ممنون. حالا باز یکی از موردهایی که اون اول بحث گفتید بیمه فکر از کار افتادگی بود، اینم یه توضیح کوچیک بدید. میدونم که خب سرتون هم شده اگه این پیش از این سوال، چون خیلی از ما میپرسن، اینم یه توضیح کوتاه بدید ممنون میشیم. خواهش میکنم. بله، دیسابیلیتی، بله، بیمه دیسابیلیتی یا بیمه از کار افتادگی که مربوط به سن، سلامتی، این عواملی هستن که مقدار این بیمه شما رو تغییر میدن. مثل شغل شما هست که هر چقدر شما ریسک کاریتون بیشتر باشه مسلماً قیمت بیمه‌ای که میگیریم بیشتر هستش. مدت طول مزایا یا بنفیتی که به شما تعلق میگیره، 2 سال میخواین انتخاب بکنین، 5 سال یا مثلا تا 65 سالگی میخواین انتخاب بکنین، کوتاه مدت یا طولانی مدت میخواین انتخاب بکنین، مقدارش تغییر میکنه. و همچنین ویتینگ پیریود، مثلا وقتی کسی که از کار افتاده میشه میخواد بره فاصله از این بنفیت شرکت بیمه استفاده بکنه، یا میخواد مثلا 2 ماه صبر بکنه، 3 ماه صبر بکنه یا 120 روز. هر چقدر این ویتینگ پیریود بزرگتر بشه، مسلما مقداری هم که برای پریمیوم یا حق بیمه پرداخت میکنن کمتره. در کل دیسابیلیتی یا بیمه از کار افتادگی در مواقعی که حادثه یا بیماری اتفاق بیفته و طرف نتونه سر کار بره و کارش رو ادامه بده، شرکت بیمه درصدی از اینکام یا همون درآمد فرد رو جبران میکنه و کمکش میکنه که در این مدت بیکاری بتونه یه پوشش مالی داشته باشه. آره، خب خیلی چیز خوبی، آدم باید حواسش باشه یه اتفاقی چیزون. بعد خب با اون بیمه عمره چه فرقی داره؟ یعنی اون این چیزا شامل نمیشه؟ دیسابیلیتی برای مدتی که فرد زنده هستش و سر کار میره و میخواد که جبران بکنه. و خیلی مهم هستش که حتما در هر مدتی که زنده هست و فقط از کار افتاده است، بیماری سراغش اومده، حادثه اتفاق افتاده، مقداری از درآمدش رو بتونه جبران بکنه که بتونه مثلا مورگیج خونه‌ش رو بده، بدهی مثلا ماشینی داره یا کردیت کارتاش رو بتونه هندل بکنه. ولی وقتی صحبت بیمه عمر می‌کنیم بعد از فوت فرد هستش که در اصل بدهی‌ها رو کاور می‌کنه که بتونه یه پولی به وارث برسه و بدهی انتقال نده به وارثی. درست. ممنونم خانم رجبی از توضیحات خیلی خیلی خوبتون. دوستان، ما توی این در واقع ویدیو نمیخوایم خیلی جزئیات رو بررسی بکنیم، ولی خب من زیر همین پست اطلاعات خانم رجبی رو میذارم واسهتون، اگه از سوال بیشتری داشته باشید میتونید باشید تماس بگیرید، حالا چه از طریق پیجشون، چه از طریق شماره تلفنشون و سوالاتون بپرسید. اینا میدونم هر کدومشون خیلی جزئیات زیادی داره،
این پست بیشتر جنبه معرفی در واقع کلیات بیمه توی کانادا بود، ولی بیام جزئیاتش زیاده و میتونید پایشون در واقع تماس بگیرید و بپرسید سوالاتتون. بله خواهش می‌کنم. خیلی ممنون از برنامه خوبتون. من در زمینه بیمه محسن جان تدریس هم می‌کنم. کسایی که در هر جای کانادا که هستن علاقه‌مندن که در این زمینه بیمه مشاور بیمه باشن و در این زمینه فعالیت داشته باشن، کتاب‌های مرتبط با لایسنس بیمه رو تدریس می‌کنم. اگه کسی علاقه‌مند هستن می‌تونم که راهنماییشون بکنم. خیلی خوبه. آره فکر کنم اتفاقاً مورد خوبیه. آره اینم حتما من مد نظر قرار میدم، چون خیلی ممکنه بخوان که های مسیر شما رو برن و ببینن چجوری میتونن مشاور بیمه شن یا بروکر بیمه بشن، که خب میتونن حتما از اطلاعاتتون استفاده بکنن. خانم رجبی ممنون از وقتی که اختیار ما قرار دادید. اگه نکته پایانی هست که بفرمایید، اگه نه که باهاتون خداحافظی میکنم. خواهش میکنم. ممنون از برنامه خوبتون و دعوتتون. امیدوارم که این اطلاعاتی که دادم برای پیج خودتون مفید باشه. ممنونم، وقتتون بخیر و خدا نگهدار. همچنین خداحافظ شما.